شهروندی سالم ثروت به‌بهای ملت است. این سخنان سرور معظم ملت تاجیک گفتند که البته امروز بهره سالمی جامعه سرور دولت کوشش میکنند که باز هم مؤسسه‌های تندرستی دولتی و غیر دولتی را تأسیس داده باشند. ما این زمان در مؤسسه طبی دسترس هستیم که واقعا هم اینجا پر از تجهیزات تکنیکی زمان معاصر است که این همه بهره سالمی جامعه خدمت میرساند. معلومات بیشتر را میتوانید در رفت گزارش ما پیدا کرده باشید. در مرکز طبابتی و سالمگردانی طبی دسترس طبیبان و همشیره‌های شفقت را طریق آزمون به کار قبول کردند تا به بیماران مراجعت نموده با تجهیزات طبی معاصر و درجه بلند تخصصی خدمت رسانند. تمامیت مگنیتیک رزونانسی ما در اینجا تشخیص می‌گذاریم. بیمار را ما گذراندیم. این بعد از تشخیص معین شد که این کس گمراگیسکی اینسولت گذراندگی. خولای نورینیسو هر سال 2 مرتبه طبابت میگیرد. قریب که در تمام مرکزهای خدمت رسانی طبی دولتی و غیر دولتی بستری شده سالمیش را برقرار نموده است. سالی روان باشد با خواهرش مصلحت کردند که در این موسم نوبت طبی دسترس آمده است. من داولینی بلانکی اومده بودم. امروزی که اومدم بعد از ابد چینهای سر کردن داولینیم امی 120 بالا برندگیشنی. همه چینی ها نقص. نمودی طبابتو کریسل مساج است. اتر خوبی سنئی است. سنی مساج درباری پوچکم هست. سنی با مساج روشنایی های. سنی سوزان. خوراک 3 وقت دخیله. همه شرایطش نقص. بیمار دیگر گفت که مرا به مرکز طبی دسترس با عصا آورده بودند. خود با مشکلی راه میگشتم. حالا باشد آزاد راه میروم. از جهیدن هم نمیترسم. این پیشروی ها رو دکتران دیده بار دیگر نمودهای گوناگون تحلیل و معاینه رو گذراندند و گفتند که امروز مرخص میشوی و میتوانی به خانه‌ات برگردی. شرایط وضعی که آمده بودم واسه سو عصبی و اشتباه آمده بودم. البته در هر یک شعبه تندرستی همشیره‌های شفقت هستند که در بنگاه نوبتداری میکنند و هر یک گفته از دکترانی نوبتدار را سری وقت اجرا میکنند. پیش از اون که به کار میان البته هر یک تاریخ بیماری را ورق میزنند تا اینکه ببینند که طبیبان چی تعیینات کردن برای بیماران و هر یک سوزندور و هر یک حقایی که گفتند برایشون سری وقت تقسیم کرده باشند که برای سالمی خیلی مفید است. حجره‌های الوهیده تامین با همه شرایط‌ها تعیینات و طبابت وابسته به تشخیص 3 مراتب خوراکی گرم به مراجعت کنندگان پسند است. محض دستی و برقی باشد به بیماران امکان می‌دهد در برابر قبول درمان‌های سوزنی و حبی خود را بهتر حس کنند و درد از پیوند و قبط بوغم و هر یک مهره ستمهره و مشکا نیست شود. В массажной кабинете мы принимаем больных по назначению врача. В основном у нас приходят больные с остеохондрозом шейно-грудного отдела, поясничного отдела. Массаж принимается от 5 до 8 дней. این تجهیزات باشد محض برای محض است. در برابر آنکه در این مرکز محض دستی نیز کرده می شود، این هم باشد یک اصول خیلی خوبی موثر است که میتونید با راحت نشسته هم محض کرده باشد، هم همچنین یک صحبت خوش داشته باشد در طب دسترس. خلاص همه شرایط‌ها در یک مکان و طبیبان در خدمت بیماران. مریضان باشد وقتی معاین شده در حجره خلوت پوشان. بیننده عزیز واقعا هم باید گفت که طبی دسترس واقعا هم دسترس است، زیرا نرخ‌گذاری که در این مکان است به همگان دسترس است و هر نفری که میخواد برای طبابت و پیشگیری مراجعت کرده باشد همه امکانیت‌ها رو برایشون فراهم آورده. طبی دسترس محض برای شما. خداوند رحمت و عافیت نادر نسیم زاد پیامی